نیست. مادر جان، سرول فراموش نکن که اگر سجده با آدم جایز می بود، پیش پایت سجده می کردم. خیلی حرف هاست که در دل ماست ولی ابروزشان مشکل. از اون جمله محبت قلبمان را امروز هرچی که دارم، هرچی که داریم با دعای شما است. بدون دعایتان ما هیچی مادر، هیچی. هر صبح در نماز بامداده سرول برای خودت نه، برای پدر و مادری گذشته‌ات نه، برای شفای بیماریت نه، بلکه سرول برای خوشبختی و سلامتی ما فرزندانت دعا میکنی. هر کدام رو اسمش رو میگیری و به درگاه خداوند دو دست به دعا برداشته از صدق برای آسانی مشکلی هر کداممان در علاهیدگی دعا میکنی. این است اثبات یک بزرگیت که هیچگاه برای خودت زندگی نکردی مادر. بس چی گویم که گذشته پر درد و پر علامت بعضن ما رو ناراحت میکند، که او برای ما همه چی رو کرد ولی ما برایش چی کردیم؟ چی کردیم مادر؟ هر چی که کرده باشیم بازم کم است نزد تمام زحمت‌های کشیده شما. این همه هیچ است مادر، هیچ است. شب‌های بی‌خوابیت، گریه‌های پنهانیت، هم مردانه رفتار کردنت، هم مادر و هم پدر بودنت، روزهای گرسنگی کشیدن‌هایت، از کدام شروع کنم؟ از خورده پنهان دعا میکردم که خدا جان اگر بزرگ شدم برایم امکان بده تو مادرم هر چی که میخواهد برایش بخرم، برایش بکنم. چون میدیدم و میدونستم که هیچگاه برای خودت نخریدی، هیچگاه بسیاری نخوردی، هیچگاه خوبی راحت رو ندیدی و هیچگاه سلامتی و خودم نگفتی. همیشه فرزند و بازم فرزند. از کدامش حرف زنم مادر؟ از کدامش؟ شاید فکر کنی آن روزها رو ما که خرد بودیم درک نمی کردیم و شایدم فراموششان کردیم، ولی نه مادر، در خاطر دارم همش را. جانسوزترین درد دنیا برای یک انسان اشک مادر است. اشک‌های پنهانیت رو در خاطر دارم، اگرچه خیلی خرد بودم ولی آنها رو پاک می‌کردی و باز مردانه‌وار با زندگی مبارزه می‌بردی. خیلی جرأت و غیرت مردانه داشتی مادر که آن را نه هر مرد داشت. این مردانگیت افتخار امروزه ما است که ما چنین مادر داشتیم. همیشه همه تعریف شما رو میکرد که با وجود زن بودنش ناموس و آبرو و تنهاییش را به هیچ چیز دنیا نفروخت و عوض نکرد. مادر یاد داری که آن وقتا از آنی که خیلی با ما جدی رفتار میکردی و نمیگذاشتی محتاج دری کسی باشیم چقدر ناراحت میشدیم که ما رو نمیگذارد جای رویم گفته، ولی این همه
عقلی کودکی بود. ما چیزی رو درک نمی کردیم که چرا مادر ما چنین می کنند گفته. امروز که بزرگ شده می گویم احسن مادر جان، با این مردانگیت، با این جرأتت، با این ناموس و غیرتت، احسن مادر. شکر که من فرزند چنین مادرم. شکر که مادری من نمونه خیلی کسها بود و تا امروز با وجود عادی بودنش خیلی کسها احترامش میکنند. شکر مادر. احسن مادر جان، احسن. تو برای خودت دنیای ساخته و همه ما رو در داخل آن حفظ کردی. همه ما به زینه‌های رسیدیم که افتخارت باشیم، چون نخواست تو افتخار ما بودی. مادر جان، این روز مادران برایت مبارک باشد. نمیخواهم آن حرفهای رو برایت گویم که برای همه گفتم. بگذار حرفها و وصفهایم برایت ناتکرار باشد. مادر با چی تشبیهت بدهم؟ با ما یا گل یا مرمر یا خورشید؟ ولی نه، تو فرشته ای. تو هماننده نداری مادر. پس میگویمت مادر، تو شهرت و شانمی، پوره جانمی، نبض زمانمی، فخر جهانمی. این روزت مبارک. مادر، تو اختر مایی، گوهر مایی، سرور مایی، یوور مایی. این روزت مبارک. تو رمز بهاری، زیب دیاری، صلح شعاری، معجزه کاری. این روزت مبارک. فرشته، جانم، هستی و مماتم، بود و نبودم، همه کسم. ای سرورم، پشت و پناهم، سجدگاهم. این روز مادر باد و مبارک. ای مادر جان،